آیا میدونستی بزرگترین موفقیت‌ها از دل شکست‌ها و انتخاب‌های بظاهر بی اهمیت بیرون میان؟ استیو جابز، کسی که اپل رو به بزرگترین شرکت تکنولوژی دنیا تبدیل کرد، از دل سختی‌ها و تصمیم‌های غیرمنتظره مسیر موفقیتش رو پیدا کرد. تو این ویدیو با داستان‌های از زندگی جابز آشنا میشی که نشون میده چطور انتخاب‌های کوچیک و حتی عجیب میتونن تمام مسیر زندگی ما رو عوض کنن. استیو جابز در یکی از آخرین سخنرانی‌هاش میگه: امروز میخوام 3 داستان از زندگی خودم رو براتون تعریف کنم. شاید به نظرتون داستان‌های ساده‌ای بیان، اما این داستان‌ها پایه مسیری بودن که من رو به جایی رسوندن که امروز هستم. داستان اول، وصل کردن نقطه‌ها. اولین داستان درباره وصل کردن نقطه هاست. شاید شنیده باشید که من بعد از 6 ماه از کالج انصراف دادم. اما به عنوان مهمان حدود 18 ماه دیگه هم توی کلاس ها شرکت کردم. چرا انصراف دادم؟ چون این تصمیم از قبل تولدم شکل گرفته بود. مادر واقعی من دانشجوی جوانی بود که تصمیم گرفت منو به فرزندی بده. اما داستان عجیب تر شد. وقتی که به دنیا اومدم، خانواده‌ای که قرار بود منو به فرزندی بگیرن، ناگهان تصمیم گرفتن دختری رو به فرزندی قبول کنن. بنابراین از پدر و مادرم که در لیست انتظار بودن پرسیده شد که یه پسر داریم میخواین؟ و اونا گفتن البته. زندگی من از اینجا شروع شد. بعدها به کالج رفتم، اما بعد از چند ماه دیگه نمیتونستم ادامه بدم. حس میکردم این مسیری نیست که میخوام. نمیدونستم کالج چه کمکی به من خواهد کرد و در نهایت تصمیم گرفتم انصراف بدم. شاید اون لحظه تصمیم وحشتناکی به نظر می رسید، اما یکی از بهترین تصمیم‌های زندگیم بود. وقتی انصراف دادم، دیگه نیازی نبود کلاس‌های اجباری و خسته کننده رو شرکت کنم. این بهم فرصت داد تا وارد کلاس‌هایی بشم که واقعاً برام جذاب بودن. یه مثال عالی اینه که مثلا کلاس خوشنویسی رفتم. هیچ تصوری نداشتم که این مهارت روزی به کارم میاد. اما 10 سال بعد وقتی اولین کامپیوتر مکینتاش رو طراحی کردم، همون کلاس ها بودن که باعث شدن تایپوگرافی زیبا به دنیا معرفی بشه. وقتی به گذشته نگاه میکنم، فهمیدم که تصمیم به ترک کالج و دنبال کردن علاقه هام جرأتی بود که من رو به اینجا رسون. لحظه هایی که فکر میکنی همه چیز از دست رفته یا بی‌معناست، شاید دقیقاً همون لحظه هاییه که نقطه های زندگی به هم وصل میشن. هر قدمی که برداشتی، هر تصمیمی که گرفتی، همشون دارن تو رو به سمت آینده‌ای هدایت میکنن که حتی نمیتونی تصورش رو بکنی. شاید الان در حال انجام کاری هستی که به نظر بی اهمیت میاد. شاید حتی از شکستات خسته شدی و احساس میکنی به هیچ جا نمیرسی. ولی همیشه به یاد داشته باش که نقطه ها در آینده به هم وصل میشن. فقط کافیه اعتماد کنی و ادامه بدی. گاهی همون کارهای کوچیک و بی اهمیتی که فکر میکنی تأثیری ندارن، روزی دنیای تو رو تغییر میدن. داستان دوم، عشق و شکست. داستان دومم درباره عشق و شکسته. من از سنین پایین عشق به کاری که میکردم رو پیدا کردم. وقتی 20 سالم بود، اپل رو تو گاراژ پدر و مادرم شروع کردم. 10 سال بعد اپل به یه شرکت میلیاردی تبدیل شد و ما مکینتاش رو به دنیا عرضه کردیم. اما ناگهان همه چیز عوض شد. من از شرکتی که خودم ساخته بودم اخراج شدم. چطور میتونی از شرکتی که خودت پایه‌گذاری کردی اخراج بشی؟ اما این اتفاق افتاد. برای مدتی واقعا حس میکردم شکست خوردم. حس میکردم همه چیز تموم شده. اما بعد از مدتی فهمیدم که همچنان عاشق کارم هستم. اخراج شدن از اپل شاید یکی از بهترین چیزهایی بود که برام اتفاق افتاد. این شکست باعث شد دوباره به حالت یه مبتدی برگردم و از نو شروع کنم. اون موقع بود که پیکسار رو تأسیس کردم و زندگی تازه‌ای پیدا کردم. تصور کن تو یه شرکتی رو از صفر شروع می‌کنی، اونو می‌سازی و به یکی از بزرگترین شرکت‌های جهان تبدیل می‌کنی. حالا ناگهان اخراج میشی. فکر کن چه حسی داره. همه چیزهایی که براش سالها تلاش کردی از بین میره و به تو میگن دیگه نیازی بهت نداریم. اما همینجاست که باید نشون بدی چقدر عاشق کارت هستی. حتی اگه دنیا علیهت باشه، باید اون شعله درونیت رو روشن نگه داری. من دوباره شروع کردم. با اینکه شکست خورده بودم، با اینکه همه چیز از دست رفته به نظر می رسید و همون شروع دوباره بود که به من فرصت خلق پیکسار رو داد. پیکسار نه تنها اولین فیلم انیمیشن کامپیوتری جهان رو ساخت، بلکه به یکی از موفق ترین استودیوهای تاریخ تبدیل شد. شکست؟ نه،
این فقط یه درس بود. هر بار که زمین میخوری به یاد داشته باش که این یه نقطه شروع میتونه باشه برای شروع موفقیت بعدیت. وقتی عاشق کاری هستی، شکست نمیتونه مانع موفقیتت بشه، بلکه فقط یه مرحله است که باید ازش عبور کنی. داستان سوم، مرگ. سومین داستانم درباره مرگه. وقتی 17 ساله بودم یه جمله خیلی تاثیرگذار خوندم. هر روز رو طوری زندگی کن که انگار آخرین روزته. از اون زمان هر روز صبح جلوی آینه از خودم میپرسم اگه امروز آخرین روز زندگیم باشه، آیا همین کاری رو انجام میدم که الان قصد دارم انجام بدم؟ مرگ شاید ترسناک باشه، اما یکی از بهترین معلم‌های زندگیه. این حقیقت که روزی هممون از دنیا میریم باعث میشه تمام ترس‌ها و نگرانی‌های الکی کنار برن. این یادآوری باعث میشه با شجاعت بیشتر قلب و روحمون رو دنبال کنیم و همون چیزی باشیم که واقعا میخوایم. شاید عجیب به نظر بیاد، ولی وقتی به مرگ فکر میکنی همه چیز شفافتر میشه. همه اون ترس‌ها، نگرانی‌ها و تردیدها بی اهمیت میشن. مرگ به ما یاد میده که زندگی رو جدی بگیریم، ولی نه اونقدر جدی که ازش لذت نبریم. هیچ کس نمیخواد بمیره، ولی حقیقت اینه که مرگ بخشی از زندگیه و دقیقاً همین محدودیت هاست که به زندگی معنا میده. وقتی هر روزت رو طوری زندگی کنی که انگار آخرین روزته، توی هیچ لحظه‌ای تردید نمی‌کنی. نمیذاری صدای انتقادات دیگران یا فشارهای خارجی تو رو از مسیرت منحرف کنه. این زندگی توئه. وقتت محدوده. شجاع باش و مسیر خودت رو پیدا کن. حتی اگه جاده‌ای که انتخاب می‌کنی با جاده‌های دیگران متفاوت باشه. شاید شکست بخوری، شاید زمین بخوری، ولی اگه عاشق اون چیزی هستی که داری انجام میدی، دوباره بلند میشی. هر روزت رو طوری زندگی کن که انگار آخرین روزته و با تمام قدرت به سمت رویاهات حرکت کن.